The Dark Side of the Moon، نیمه تاریک ماه، اثر جاودان پینک فلوید، شاهکار موسیقی پروگرسیو راک، یکی از مهمترین آلبوم‌های تاریخ موسیقی، آلبومی که نقطه عطف فعالیت پینک فلوید و ورودشون به دنیای موسیقی تجاری به حساب میاد. The Dark Side of the Moon از یه طرف جدایی کامل گروه از میراث عضو سابقشون یعنی سید برت رو نشون میده، از طرف دیگه کانسپت آلبومیه که در مورد خود سید برت ساخته شده و روی یه مفهومای خاصی مثل گذر زمان و جنون و بیماری روانی و طمع و تضاد بین آدما و پیری مانور میده. این آلبوم یه چیزی حدود 45 میلیون نسخه فروش داشته که شده پرفروشترین آلبوم تاریخ موسیقی پروگرسیو راک و سومین استودیو آلبوم پرفروش تاریخ موسیقی که هنوزم ازش به عنوان یه شاهکار چه از لحاظ آهنگسازی و چه از نظر پروداکشن اسم میبرن. من الان به اون چیزی که توی آلبوم میشنویم کار ندارم. ماجرای کامل و مفصل ساخت و انتشار آلبوم The Dark Side of the Moon پینک فلوید رو توی قسمت 12 پادکست آلبوم به اسم هر دو روح ما تاریک است تعریف کردم قبلا. دونه دونه آهنگاش رو هم بررسی کردم. لینکش رو میذارم توی دیسکریپشن که اگه خواستین گوشش کنید. الان اینجا موضوع صحبتمون یه چیز دیگه است. سلام، من بردیا برجسته نژادم. اینجا کانال پادکست آلبومه. توی این ویدیو میخوام یه ماجرای جالب و خنده‌داری که همین چند روز قبل اتفاق افتاده رو براتون تعریف کنم که مربوط میشه به لوگوی جدید آلبوم The Dark Side of the Moon پینک فلوید. پس این ویدیو رو تا آخر ببینین که بفهمین قضیه چیه. طرح روی جلد آلبوم The Dark Side of the Moon یکی از معروف‌ترین و شاخص‌ترین کاور آلبوم‌های تاریخ موسیقیه که امکان نداره کسی که یکم اهل موزیک گوش کردن باشه تا حالا ندیده باشدش. موقعی که کارای تولید آلبوم تموم شد و آهنگا رو جمع کردن، ریچارد رایت یعنی کیبوردیست گروه یه جلسه گذاشت با تیمی که کار طراحی جلد کاراشونو میکرد، یعنی شرکت هیپنوسیس و لیدر گروه طراحی استورم تورگرسن. رایت برگشت گفتش که واسه آلبومشون یه چیزی میخوان که هم ساده باشه، همین که کارهای قبلیشون خلاقانه تر و تمیزتر و بکرتر باشه. تیم طراحی مشغول شد، همینطور طرح میزدن میذاشتن کنار که بعدن یکیشو انتخاب بکنن. یه روز وسط کار چشم تورگرسن میفته به یه عکسی که توی یه کتاب عکاسی بوده، یه منشور شیشه‌ای که به یه طرفش نور تابیده بوده، از یه طرف دیگه‌اش طیف رنگ اومده بوده بیرون. تورگرسن اکثر که میبینه یاد یه طرحی میفته که قبلا دیده بوده که یه نور سفید تابیده بوده به یه پیانو، ازش طیف رنگی اومده بوده بیرون. طرح رو الکس استانوایس واسه اجرای کنسرت فیلارمونیک نیویورک از کنچرتوی پیانوی شماره 5 بتهوون تو سال 1942 کشته بوده. پس تیم طراحی یه طرح مشابه میزنه و میذاره قاطی بقیه طرح‌ها و آخرش 7 تا طرح میدن به پینک فلوید که یکیشو انتخاب کنن که اونام بدون بحث و تردید طرح منشور و طیف نور رو واسه روی جلد آلبومشون انتخاب میکنن به 3 دلیل. اول اینکه نور و نورپردازی جزو چیزای مهم کنسرت‌های پینک فلوید بوده همیشه، واسه همین اینکه نور باشه روی جلد آلبومشون براشون جذاب بود. دوم اینکه مثلث یه جورای نماد زندگیه، 3 تا زاویه داره که میشه نماد حیات و رشد و مرگ. یه جورایی میتونه نماد تفکرم باشه، یعنی چیزایی که توی لیریکسی که راجر واترز واسه آلبوم نوشته بود خیلی پررنگ بود. سوم این که اون سادگی و شاخص بودنی که ریچارد رایت از طراحا خواسته بودم توی این طرح معلوم بود. پس اینطوری طرح روی جلد آلبوم رو نهایی کردن و آلبوم 1 مارس 1973 منتشر شد. فقط این که این طرح یه نکته‌ای داره، این که طراحا توی نسخه نهایی از نظر فیزیکی سوتی ریز دادن، اینطوری که به جای اینکه اون طیف رنگی که از منشورشون میاد بیرون 7 تا رنگ داشته باشه، مال اینا 6 تا رنگ داره. یعنی طیف رنگی که باید قرمز و نارنجی و زرد و سبز و آبی و نیلی و بنفش باشه، واسه اینا اشتباهی نیلی رو نداره. این رو تا همینجا داشته باشین که دوباره بریم سراغش. تو سال 1978 یعنی 5 سال بعد از اینکه آلبوم پینک فلوید منتشر شد، یه ور دیگه دنیا تو آمریکا یه طراح کاملا بی ربط به پینک فلوید به اسم گیلبرت بیکر پرچم معروف رنگین کمان رو طراحی میکنه. یعنی همون چیزی که شده نشان اقلیت‌های جنسی یا همون LGBTQ که از همون موقع تا الان توی رژه‌ها و مراسم‌ها و جاهای دیگه دارن ازش استفاده میکنن. گیلبرت واسه انتخاب هر کدوم از رنگ‌ها یه فلسفه‌ای داشت که ما کاری بهش نداریم. فقط این که پرچمی که گیلبرت طراحی کرده بود اولش 8 تا رنگ داشت که خودش هم رنگا رو درآورده بود و پرچمو دوخته بود.
منتها موقعی که اینو برد واسه تولید انبوه بهش گفتن که صورتی رو نمیتونن رو پارچه در بیارن. گفتن تو دستی در آوردی رنگو، ما اگه بخوایم اینو داشته باشیم باید بسازیمش، صرف نمیکنه. پس همون اول کاری یه رنگ از پرچم گیلبرت افتاد و شد 7 رنگ. چند ماه بعدش هم تو سال 1979 کمیته پراید پرید که رژه LGBTQ رو برنامه ریزی میکنه خواست واسه اولین بار از این پرچمه تو رژهشون استفاده بکنه. منتها یه مشکلی داشتن باهاش، این که پرچمه 7 رنگ داشت. اینا نمیدونستن توی رژه باید چطوری تقسیمش بکنن. پس اومدن یه کاری کردن، رنگ نیلی رو از توش حذف کردن که بشه 6 تا، آبیش رو هم روشن‌تر کردن که مثلا نیلی رو هم جواب بده. اینطوری دیگه توی رژه میتونستن 3 تا ردیف با 3 تا رنگ رو بذارن یه طرف خیابون، 3 تا ردیف با 3 تا رنگ دیگر رو هم بذارن اون یکی طرف خیابون. از اون موقع تا الان چند تا مدل دیگه رنگ بندی هم در اومده از این پرچم. این ولی تقریبا رنگ بندی اصلیه. اینم پس از این. حالا آلبوم The Dark Side of the Moon پینک فلوید 1 مارس 1973 منتشر شد. در نتیجه 1 مارس 2023 این آلبوم میشه 50 سالش. چند روز پیش پینک فلوید توی سوشال مدیاش اعلام کردش که به مناسبت این تولد مبارک و 50 ساله شدن آلبومشون قراره یه پکیج درست و حسابی و مفصل رو توی تاریخ 24 مارس منتشر بکنه که قیمت مجموعه کاملش $299 که کلی چیز میز داره توش، CD و صفحه و DVD و بلوری و کتاب و پوستر و استیکر و کلی چیز دیگه. بعدم این که واسه 50 سالگی آلبومشون یه لوگوی جدیدم منتشر کردن که هم روی خود پکیج قراره بذارنش، هم پستش کردن توی سوشال مدیاشون، هم گذاشتنش عکس پروفایلشون. لوگو اینطوریه که بالاش با همون فونت خودشون نوشته پینک فلوید، پایینش نوشته The Dark Side of the Moon، وسطش یه مثلثه که توش گنده نوشته 50 به عدد که توی 0-5 همون طیف رنگی که روی جلد آلبومشون بود که از منشور اومده بود بیرون که اشتباهی رنگ نیلیش جا افتاده بود. خودتون دیگه فهمیدین قضیه چیه دیگه؟ یعنی اینا بدون اینکه حواسشون باشه همون پرچم رنگین کمان 6 رنگ LGBTQ رو که اتفاقا اونم نیلیش حذف شده بود رو گذاشته بودن توی لوگوه. همین موضوع الان شده سوژه خنده که یه عده آدم بیفکر اسکل هوموفوبیکی که انگار یادشون رفته کاور خود آلبوم چه شکلی بوده که اصلا 5 سال قبل از پرچم رنگین کمان منتشر شده بوده فکر کردن پینک فلوید داره تبلیغ LGBTQ رو میکنه. اومدن کامنت گذاشتن و چرت و پرت گفتن که یعنی چی این کارو کردین. یکی پرسید رنگین کمان چی میگه این وسط، یکی نوشته سر همین لوگوتون آلبومتون رو نمیخرم، یکی گفته پینک فلوید رو گیتر از اینی که هست نمیخوایم، یکی نوشته با این کارتون طرفداراتون از دست میدین، اولیش هم خودم. یکی دیگه گفته رنگین کمان گذاشتین که مسخره کنین خودتونو. بعد یکی دیگه نوشته با این کارتون حرمت پینک فلوید رو شکستین. با مزه اینه که یه عده برعکس اومدن تشکر کردن که دمتون گرم که از LGBTQ حمایت میکنین، که نمیدونم آفرین، بقیه ازتون باید بیان یاد بگیرن. از اون طرفم اونایی که میدونن قضیه این طیف رنگ چیه کل اینایی که این چیزا رو گفتن و مسخره کردن. یکی گفته یه معلم بیارین به این احمقا بفهمونه منشور چیه. یکی دیگه نوشته پینک فلوید بدون اینکه خودش بخواد سیخ زده به هوموفوبا. یکی دیگه اومده گفته که اینا تو زندگیشون کاور آلبومو ندیدن، بعد میگن که طرفدار پینک فلویدن. یعنی خلاصه زیر پست اعلام انتشار پکیج جدید آلبوم تا دلتون بخواد چرت و پرت نوشتن ملت، یه طوری که اصلا خود قضیه 50 سالگی آلبوم فراموش شده انگار. اگه میخواین یه تفریح کوچیک داشته باشین برین توی فیسبوک پینک فلوید کامنت‌های زیر همین پوستر رو بخونین. ممنون که این ویدیو رو دیدین. توی این ویدیو ماجرای خنده‌دار لوگوی 50 سالگی آلبوم The Dark Side of the Moon پینک فلوید رو براتون تعریف کردم. اگه ویدیوهای کانال یوتیوب پادکست آلبوم رو دوست دارین حتما با بقیه به اشتراکشون بذارین. لایک و کامنت هم که عالیه. کانال رو هم سابسکرایب بکنین، اون زنگوله رو هم روشن بکنین که از انتشار ویدیوهای بعدی با خبر بشین. سلامت باشین. فعلا خداحافظ.